إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. بعد از اینکه الله عزوجل ذکر کردن آن اسباب را که سبب حفاظت مجتمع شما می شود، از قبیل اولا آداب الله عزوجل، اطاعت الله و اطاعت رسول و اینکه سخن هیچ احد را در مقابل سخن الله عزوجل قرار ندادن، که از صفات مؤمنین است که وقتی که اگر برای اونها سخن الله و سخن حدیث صحیح رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برسد، اونها چی میگن؟ میگن سمعنا و اطعنا، میگن شنیدیم و اطاعت کردیم. برخلاف منافقین که منافقین وقتی که آیت الله و حدیث رسول صلی الله علیه و سلم برای اونها برسد، اونها میگن که سمعنا و عصینا، شنیدیم و نافرمانی کردیم. پس آداب اول در سوره حجرات همین ذکر شد که انسان باید که نباید سخن هیچ احدی را، نه شیخش، نه استاد، نه پدرش، نه باباش، هیچ احدی را در برابر سخن الله و رسول قرار ندهد. چون که قبلا بیان کردیم بعضی انسان ها به ادبشون به الله همین است که وقتی که میگن الله این طرف گفته است و پیامبر صلی الله علیه و آله حدیث صحیح است این طرف گفته است، میگه چون نمیدونم ما را گفتگی هستن که بابامون این خیلی گفته است. این بزرگترین به ادبی به الله عزوجل است. پس انسان نباید در برابر گفته الله و رسول گفته هیچ حد را نباید که مقدم بکند، گفته الله و رسول از همه پیش باید باشد. دوم آدابی که در سوره حجرات ذکر میشود آداب با رسول صلی الله علیه و سلم است که آوازتون بالای آواز پیامبر شما بلند نکنید و همچنین با اسمش صدا نزنید و سبب میشه که عملهای شما برباد میشه. و دیگه همچنین وقتی که برای شما خبر میاد شما تحقیق بکنید. بعد از اون الله عزوجل باز بیان کرد که اگر دو طایفه از مؤمن با هم که جنگ کردن، شما بین اونها وظیفتون این است که باید که صلح بیاورید، نه اینکه به طایفه دیگر با قوم دیگر یکجا بشید و قوم دیگر به علیه با قوم دیگر بشوید، بلکه وظیفه شما است که شما با عدل شما اصلاح بکنید و اصلاح بیاورید. اینها اسبابی هستند که مجتمع شما حفظ می شود. بعد از ذکر این اسبابی که سبب حفظ مجتمع شما می شود، الله عزوجل باز بیان میکرد آن امورها و آن اسبابی که سبب شکستن مجتمع شما می شود، ایجاد شدن خلل در مجتمع شما می شود. و یکی از اسبابی که مجتمع و جمعیت شما را و اتفاق شما را افتراق میکند و جمعیت شما را پراکنده میکند، این مسخره کردن است. چی است؟ مسخره کردن است. بله. الله عزوجل میفرماید که یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم. کسانی که ایمان آورده هستند مسخره نکنند هیچ قوم دیگری را، عسى ان یکونوا خیرا منهم، شاید که مسخره شده باشد بهتر از قومی مسخره کننده. بله بعضی وقتا یک قوم میگی مسخره میکنی، هر حرف و هر سخن میگی، چی بسا میبینی که اون قومی که تو مسخرهش میکنی از قوم شما چی باشد، از اون مسخره کننده ها بهتر باشد مسخره شده ها. و همچنین ولا نساء من نساء، و همچنین زنها هم نه زنها هم الله میفرماید که مسخره نکنن، من نساء هیچ از زنان دیگر را مسخره نکنند، عسى ان یکون خیرا منهن، باشد اینکه اون کسانی که مسخره شدند بهتر باشند منهن از مسخره کننده ها. میگه در یا الذین آمنو زنها هم درش داخل هستند، در این جمله مؤمنان زنها هم داخل هستند، لیکن برای چی بازم ذکر زنها باز مستقلانه و جداگانه اومده؟ بعضی از مفسرین میفرمایند که چون بیشتری مسخره ازشون از زنها که صورت میگیرد، از این خاطر باز هم مستقلانه و جداگانه باز الله عزوجل این ذکر کرد که همچنین زنهای دیگر را مسخره نکنند، زنهای دیگر را مسخره نکنند، چون که این عمل بیشتر از زنها صورت میگیرد. اصل همین مسخره کردن از کبر صورت میگیرد، اصل مسخره کردن از کبر به وجود می آید، چون شخص خودش را بالا میداند، از این خاطر مسخره میکرد شخص دیگر را یا که قوم دیگر را. بله همه فرمود که پس اولین اموری که در اجتماع شما خلل میارد
مجتمع شما را از بین میبرد، اتفاق و اتحاد شما را از بین میبرد، اخوت و برادری شما را از بین میبرد، این مسخره کردن است. دوما ولا تلمزوا انفسکم، شما عیب جویی نکنید و یکدیگر را طعنه نزنید. ببین الله انفسکم گفت به خاطر اینکه چون همه مؤمن ها به مانند یک جسد هستند، به مانند یک نفس هستند، از این خاطر الله گفت که ولا تلمزوا انفسکم و عیب جویی مکنید و عیب جویی نکنید یکدیگر را. انفسکم الله مؤمن ها را یک نفس خوانده. عیب جویی نکنید یکدیگر را عیب جویی نکنید و همچنین یکدیگر را طعنه نزنید. نگید که تو این هستی، تو فلان عیب داری، تو فلان این چیز داری. این الله عز وجل نمی‌کنه. ولا تنابزوا بالالقاب، سومین سبب و علتی که مجتمع شما را از بین برد این خواندن یکدیگر را به لقب‌های زشت. ولا تنابزوا بالالقاب، و شما نخوانید، ولا تنابزوا نخوانید دیگر را بالالقاب، به لقب‌های زشت. اما لقبی که ممدوح است، لقبی که خوب است، هیچ مشکلی ندارد. و هیچ عیب جویی به قول و گفتار دیگرتون عیب جویی نکنید. ما دو نوع داریم عیب جویی کردن، یکی با فعل است و یکی دیگری با قول است. با فعلش، با حرکتش، با اشارهش، با قشاش اشاره میکنن فلانی است، میگن میخندن. الله میگه که شما هم عیب جویی نکنید دیگرتون. و الله در قرآن میفرماید که ویل لکل همزة لمزة، وای بر حالی هر عیب جویی کننده ای که با فعل و اشاره و اینها عیب جویی میکند، و لمزه وای بر حال هر عیب جویی کننده ای که با قولش با گفتارش عیب جویی میکند. ویل لکل همزة لمزة، همزه همو کسی میگن که با فعل و اشاره عیب جویی میکند، لمزه همو کسی میگن که با قولش و با زبانش چیکار میکند، دیگران عیب جویی میکند. مثلا در هر مجلسی که میشینند عیب دیگران را چیکار میجوید، میگه این فلانی است، این فلانی است، این فلان کار کرده است. در هر مجلس میشیند همین کارا انجام میده، در حالی که هر کسی که این کار را انجام داد باز در ادامهش الله میگه که این نفر فاسق میشود و این نفر ظالم است. پس اگر توبه نکرد از این کارش، نفر میگه ظالم میشود. ما فکر میکنیم فاسق کسی است که مثلا عرق منوشد یا اینکه عمل زنا یا کارهای زشت انجام میده، این فاسق است. نه، این تعریف فاسق فقط این نیست، بلکه این نفر مثلا مرتکب عمل غیبت میشود، مرتکب عمل مسخره میشود و زیر گناه‌های کبیره است و مرتکب عملی عیب جویی میشود، مرتکب عملی لقب‌های زشت بین دیگر میشود. همه همین‌ها چی هستند؟ عمل‌های فسق هستند و انسان فاسق میکنه. بعضی وقتا یک شخص، یک مرد است که عالم است، دعوتگر است، طالب علم است و خطیب است، ولی که مثلا همین عمل‌هایی که انجام میدهد فاسق میشه. یک زنی که میگه زن طالب علم است و محجبه است، حجاب دارد، نه که همین عمل‌ها را انجام میدهد، همین عمل‌های عیب جویی کردن، مسخره کردن و چی لقب‌های زشت دیگر خواندن، پس همین عمل‌ها میشود چی شخص میشود فاسق یا فاسقه و خودش خبردار نیست. خودش شاید یک زنی طالب علم، محجبه، اهل علم، عالم از اینا باشه. برای تعریف فسق علما چه میگن؟ شخص مرتکب عمل کبیره بشه. یا عمل کبیره است. گرچه که ریش هم داشته باشد، حجاب هم داشته باشد و اسم طالب علم هم داشته باشد. فرق میکنه. الله میفرماید که بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، چی بد اسمی است و چی بد صفتی هست، امین فسق بعد از ایمان. امین فسق بعد از چی؟ بعد از ایمان. پس ببینید که الله عزوجل همه این امورها را فسق خوانده. و من لم یتوب فاولئک هم الظالمون. الله میفرماید که اگر هر کسی که توبه نکرده، از چی توبه نکرده؟ از همین مسخره کردن، از همین عیب جویی کردن، از همین لقب زشت دیگر دادن، اگر از همین امورهای فسق اگر توبه نکرده، فاولئک هم الظالمون. الله میفرماید که پس همین طایفه همونا چی هستن؟ اینا خودشون ظالم هستن، ستمکار هستن، اینا ظالم هستن. بله، پس انسان چگونه باید توبه بکند وقتی که این کار را انجام میده؟ با استغفار کردن. یک، دوم با طلب حلالی کردن از شخصی که او را عیب جویی کرده است یا اینکه او را مسخره کرده است یا اینکه او را به لقب‌های زشت او را صدا کرده است، باید که از او چه کند؟ طلب حلالی بکند که من در حق تام کوتاه کردم، چون این حقی همون شخص ما که حقوق الله داریم که حقوق الناس داریم. حقوق الله حقش میبخشد اگر انسان توبه کنه، استغفار کنه، برگرده. لیکن حق بندش این است که باید که از خودش باید که طلبی حلالی بکنی که من در حق تو فلان چیز گفتم. و علما هم حالتش گفتگی اصلا شاید انسان وقتی که بیاد کسی بگه که من در هم خیلی گفتگی هستم یا کمی کار کردگی هستم یا کمی گپ گفتگی هستم، شاید یک نفر در قلبش، چون طبیعت انسان ضعیف است، شاید که در قلبش دیگه همون چیز بمونه. بعضی وقتا ما یک نفر میگم که یک نفر مجبور میکنه خیلی بگو این مشکلی است، چیزی نمیگم، چی گفتیم خیلی مرا بگو میگم مجبورش میکنه. این صحیح نیست، درست نیست. یک کس مجبور کردن که تو مرا چی گفتی و بعدا میگه خیلی من گفتم، اینکه من چیکار میکنم، یعنی که بخشش طلب بکنم است
گرچه که بخشش بکنه که یک چیز در دلش میمونه، از این خاطر انسان ضعیف است. هم بگید به طور عموم از او طلب حلالی طلب کنه، به طور عموم یکی اگر به طور عموم این است که اگر یکی در یگان جای من تر یگان حرف گفته باشم یکی بخشش یه میگه طلب حلالی. و همچنین در هر جایی که اگر او را بد گفتگی باشد در اونجا او را تعریف بکنه. در جماعت اگر او را بد گفتگی باشد که انسان خوب است بهترین است. این حالت هست که علما ذکر کرده هستند. پس هر کس پس روش توبه همین است. پس هر کس توبه نکرد پس این نفر از ظالمین است، ستم کرونا است. این سه امور. چهارم امورش سبب چهارمی که مجتمع شما را خلل میارد و اتفاق شما را افتراق میکند، جدا میکند، این گمان بد است. الله میفرماید که کسانی که ایمان آوردید اجتنبوا کثیرا من الظن، شما اجتناب کنید از بسیاری از گمان ها. این بعض الظن اثم، همان بعضی از گمان ها اسم گناه هستند. بله باید که یک مرد مؤمن و یک زن مؤمنه نباید که در حق یک برادر مؤمنش و یک خواهر مسلمانش نباید که گمان بد داشته باشد. و گمان بد همه همین گناه ها از همین گمان بد صورت میگیرد. نباید که در یک شخص گمان بد داشته باشیم. گمان هم به الله عزوجل می شود و هم گمان به بندگان الله عزوجل. گمان به الله عزوجل اگر به الله عزوجل گمان خوب کردی الله موافق همون گمانت با تو معامله میکند. چون که در حدیث ذکر می شود که الله عزوجل میفرماید که ان الله عند ظن عبدی، همان الله عزوجل نزد گمانی بندش است. ان الله عند ظن عبدی، همان الله عزوجل نزد گمانی بندش است. هر گمانی که کردی به الله همون خیلی با تو معامله میکند، همون خیلی الله عزوجل با تو معامله میکند. اگر گمانی خوب کردی، اگر گمان کردی که الله تو را نصرت میکند، تو را کمک میکند، الله عزوجل بر تو علم میدهد و یقین کردی همین گمان کردی، همین گمان الله عزوجل با تو میکند. اما اگر دیگه گمان کردی به الله عزوجل همون خیلی با موافق همون گمانت الله با تو معامله میکند. بعد انسان با دیگه مسلمانان هم باید گمانی نگذاشته باشد، زیرا بدگمانی از بزرگترین چیز است، بزرگترین کذب و دروغ است. از بزرگترین کذب و دروغ است. در حدیث ذکر میشه که یاکم والظن، بر حذر باشید از چی؟ از گمان بد. بر حذر باشید از گمان بد، زیرا فإن الظن اکذب الحديث، فإن الظن اکذب الحديث، زیرا گمان بد دروغترین سخن است. دروغترین سخن گمان بد است. در حق یک از گمان میکنی که این تراسی که فلان است که فلان چیز گفته، این خودش همین دروغترین سخن همین است. نباید گمان بد داشته باشی. بله سلف صالح حتی برای یک برادر مسلمان که تا گمان بد او داخل نشم مثلا که حاضر هستیم که تا 70 یا 100 تا عذر بیاریم از اینکه داخل بشیم و گمان بد کردن به یک برادری مسلمان. این تا 70 تا 100 عذر و حتی اگر 70 100 عذر اگر نمیافتن وقتشون مذمت میکردن که چرا مثلا که عذر نیافتی. انجام اموری که مجتمع شما را خلل میارد و شما را پراکنده میکنه این جاسوسی است. الله میفرماید که ولا تجسسوا، ولا تجسسوا، و شما جاسوسی با دیگرتان نکنید، جاسوسی نکنید. یعنی عیوب یکدیگر، عیوب مسلمان‌ها را، یعنی عورات مسلمان‌ها را شما دنبال نکنید. بعضی انسان‌ها هستن که همیشه چیکار میکنن؟ همیشه میخوان که از خانواده‌ها و از مردم این عیب‌هاشون بفهمن و جاسوسی میکنن، چی خبر است، اخبار چی است، همیشه دنبال همین سکروشون، در حالی که الله عزوجل نکرده. و حتی جاسوسی هم از پشت در هم گوش کردن این جاسوسی میشه، جاسوسی میشه. البته غیر از درس شرعی، غیر از درس بعضی وقتا مثلا که حالت تخاضع میکنه که از پشت درس گوش بکنی، این مشکلی نیست. اما اینکه با عنوان عورات یک مسلمانه، حالت یک شخص فهمیدنش چی گفته شدن، چی گپ بزنن فهمیدن. بعضی انسان‌ها هستن که همیشه چیکار میکنن؟ اخبار دیگر و عورات مسلمان را دنبالگیری میکنن، جاسوسی میکنن که چی از چی خبر چی است، نه تا که عیباشو بفهمن. فلانی چی چیزا کوی درست میگه، فلانی کو خبرش بفهم، میگن کلین فلانی به فلانی میگه جنگ کرده است، فلانی کلین میگه با خشمانش میگه درگیر شده است. همیشه دنبال چی هستن؟ جاسوسی. الله عز وجل یعنی نه که حرام است، گناه کبیره است. ولا تجسسوا. ششم اموری که مجتمع شما را خلل میرساند این غیبت کردن است. ماشاءالله غیبت کردن، این غیبت کردن همه در گرفتار است. غیبت کردن هم عالم هم غیر عالم، هم آدمی خاص هم آدمی عام، هم جاهل هم عالم هم غیر جاهل، همه در این متاسفانه گرفتار است. هیچ مجلس نیست مگر که در اون مجلس غیبت نباشد، الا من رحم ربی، مگر کسی که الله رحم کرده باشد به او. و الا همه اکثر مجلسات بین دیگر چون هستند غیبت هست و دیگر غیبت میکنن، قوم دیگر غیبت میکنن، شخص دیگر غیبت میکنن. حتی سبحان الله تا جایی که غیبت شدگی تا جایی اومدگی است که حتی همین 3 نفر نشستن میترسد که از این جلسه ما بخیزم برام 2 نفر من غیبت میکنن، میشنن که بس گپا تماشا با همه یک جایی بریم توی که هیچ کسی غیبت نکنه. تو این درجه را اومدگی است. جماعت و گروه هایی که نشستگی هستند در پدیسه و در سرای کوچه و جاهای مسکی خاص نشستگی هستند که شخص میترسد که از همین جماعت و از همین گروه بگذرم
من چیکار میکنن؟ برای غیبت میکنن. بعضی افرادی که به صورت جماعتی در سری راه ها در سری پادشاهی نشستگی هستن با خاص اشتراک اگر در پیششون یک لوی سمیشکایی هست و هر شخصی که میگذرد از او یک کینو درست میکنه. هر شخصی که میگذرد از او یک کینو یک فیلم درست میکنه و تا آخرین که همون چشم او نمیبیند تا همونجا را از پشت او تماشا کرده و میبرد. یا که در معرکه‌ای که امروزه هستن بسیار متاسفانه زنان در این شامل هستن که در معرکه‌ای که میشود زنها نشستن و در معرکه میشه که در خانه میشه که زنها نشسته هستن از همون وقتی که میشینند از اول خانه سر میکنن او کی از میگه او کلین فرونی است میگه شگریش میگه او کی لباس رو میگه نخو میگه او خیلی لباس پوشید نخو لباس شورت پوشید اما بود گرش میگه او کی میگه او کلین فرونی است هم میگه نخو میگه هم خیلی میگه که او خود بخری میگه و بیچ او خود خریش میگه به ادب دست میگه با او کی میگه او میگه فرونی میشه چی میگه همیشه چی در کار است سبحان الله از عادتی زنهای جاهلیتی است که بشینی فقط او کی از او فلانی است او فلان است عیب بگیری یا عیب بگیری مثلا و تمامش همه تمام میشه غیبت نه غیبت قدر گوش میخواد سر میکرد باز بعد از او گوشت شوربا میخورد و باز بعد از او میخزن با میان در پیش دروازه به خدا گم میزنن های بو جو اساسی که بو گپ انا مجاهد او خونه 3 ساعت دقیقه سرش دقیقه نیست تلفن هم شروع زنگ میزنن شوهرش هم زنگ میزنه پدرش هم زنگ میزنه برادرش هم زنگ میزنه مشتری دعوت شونده در شبکه موجود نیست بعد از اونجا که میره با نزدیکی دروازه خچ میشون با در اونجا خگه چخچخ میکنه این حالت هست حالتی زنهایی است که بیچاره از شریعت آگاه نیستن نمیفهمن که امور درست نیستن وقتشون ضایع کردن است و یک کس نیست که در اونجا از صحبت الله براشون مثلا که بگه که سخن الله براشون بگه و هم صحبت فقط صحبت دنیویی است و پر از غیبت است تهمت است و همین سخن‌ها سخنچینی است و بعدا میخزن میره و امروز اکثر مردم از گوش سیر کرده هستند برای که غیبت کردن یکدیگر این خوردن گوشتی مرده برادر است تقریبا در اکثر خانه ها گوش وجود دارد برای که میخوان از این گوشت الله عزوجل غیبت یک مثال میزنه که خیلی مثال سخته که بفهمه که عمل خیلی عمل زشت است حتی بار مادر من عایشه رضی الله عنها در پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و اشاره کرده با قد کوتاهی همین قدر فقط همین اشاره به همین کرده پیامبر اکرم صلی الله علیه و فرمودند که ای عایشه گفتن اگر همین سخنی که تو گفتی در قد کوتاه از گفتم خیلی گفتی اگر همین سخن اگر در بحر بگذاری همین بحر بدبوی میشه همین سخنی که تو گفتی بحر بدبوی میکنه ببین یک سخنی که اون مادر اون عایشه گفته است یک سخنی که قد چه است قد کوتاه میگه قد کوتاه است پس وای بر حال اون کسی که چقدر بگیم غیبت ها میکنه حتی بعضی وقتا غیبت هم نیست تهمت است حتی بعضی وقتا میبینید در بعضی مجلس‌ها اگر ما دوست نداریم یک شخص قد کم در بعضش ببینیم باز وقتی که اون غیبت میکنن باز خیلی خوشحال میشیم با یک گپ دیگر یک علاوه دیگرش میمونیم او بیشتر چیکار میکنه غیبت بگیم بیشتر میکنه غیبت این کاری یک برادر یک خواهر دفاع کردن این کاری منکر کردن تقریبا که نیست که برادر از حق برادر همین است که وقتی که اون غیبت میکن تو نفر شما بگین الله بتاز غیبت نکن حتی بعضی نفرای تو درجه جاهل هستن که میگه غیبت نکن میگه که من نمیترسم میگه در پیشم باشه همین گپ میگم خدا پیش باشه اگر گپ گفتی چی میشه الله چی میگه ولا تلمزوا انفسکم عیب جویی نکنید اگر در پیش باشه گپ گفتی عیب جویی میشه میگه من گپ را میگم همین صفات را دارد فکر میگه که غیبت همون است که اگر گفتیش همون صفات را نداشته باشد گفتیش باید غیبت باشه نه همون صفات را دارد همون گفتیش غیبت میشه در حدیث ذکر میشه که ذکر کردن این برادر در غایبی که سبب ناراحتیش بشه اون همون غیبت میشه فرض داره هر چیزی که ذکر کرده که سبب ناراحتی اون نفر میشه همون غیبت است اما چیزها را گفتی که در حدیث ذکر میشه اگر چیزها را گفتی که اگر در اون نباشه او بهتان است او چی است او بهتانه تهمت کردن است بازی گناهش با سخت‌تر است پس اگر که یک نفر در غایبی صفات‌های با او دادی که او صفات‌ها نداشته باشه این تهمت میشه و اگر غیبتش کردی همون صفات‌ها داشته باشه اگر گفتیش در غایبی این میشه غیبت و اگر در روش گفتی و گفتی که من نمیترسم اگر در پیش هم باشه در روش هم میگم اگر در روش گفتی این عیب جویی میشه و این طعن کردن میشه در حالی که در حدیث ذکر میشه که مسلمان و مؤمن طعان و لعان و لعن کننده و طعن کننده نیست و فحشا و بدگویی کننده نیست مؤمن لعن کننده و فحشا گوینده و طعن کننده نیست حدیث ذکر میشه از این خاطر پس که باید که اینا رعایت بکنیم غیبت حرام است از گناه کبیره است الله عز وجل فرمان فرمود که ولا یغتب بعضکم بعضا و غیبت نکند بعضی از شما بعضی دیگر را ببین چقدر مثال سخت رو میزند ایحب احدکم آیا دوست دارد یکی از شما ان یاکل لحم اخیه این که بخورد گوشتی برادرش را گوشتی برادر مرده‌اش را ببین وقتی که انسان برادرش وقتی که میمیرد حتی اگر در زمان حیاتش اگر اینقدر با او قریب در جنگی بوده اونقدر خوب نبودن نه که وقتی که برادرش میمیرد در اون وقت یک
شفقت برای یک انسان میآید. نه برای یک انسان نسبت به برادرش شفقت میآید که برادرش مردگی است، حتی در جنازش مسلمان یک مؤمن و یک برادرش در زمان حیاتش با هم درگیر هستند، اون وقتی که برادرش وفات میکند در جنازش میآید، یک نوع شفقت براش میآید. و در همین وقت آیا دوست دارد یک نفر که همین گوشتی برادر مردهش بخورد؟ دوست ندارد. پس غیبت کردن به مانند همین گوشت خوردن گوشتی برادر است. فکریه تومو الله عز و جل میفرماید که آیا شما ناپسند میدونید؟ یا پس شما ناپسند میدونید را؟ بله، دوست ندارد که گوشتی برادر مرده را بخورید، این ناپسند میدونید. پس همین غیبت کردن به مانند همین است، به مانند گوشت خوردن گوشتی برادر مرده هست. واتقوا الله از الله بترسید، ان الله تواب الرحیم، همون الله عز و جل توبه پذیر است و مهربان است. بله. پس ببین که گناه همیشه همش با هم حلقه هستن، زنجیر هستن. غیبت از چی صورت گرفته؟ از جاسوسی. جاسوسی از چی صورت گرفته؟ از گمان بد. و گمان بد از چی صورت گرفته؟ از همین کبر و غرور. و کبر و غرور از چی صورت میگیرد؟ کبر و غرور از این است که انسان عیب جویی، و گمان بد از چی؟ از عیب جویی کردن، علاقه بد و عیب جویی کردن از اینا از کجا صورت میگیرن؟ از مسخره کردن. مسخره کردن از کجا صورت میگیرد؟ از کبر. الله عز و جل علاج کبر بیان میکند. علاج کبر بیان میکند. یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى، ای مردمان انا خلقناکم من ذکر و انثى، همان ما خلق کردیم شما را از یک مرد و از یک زن، از آدم علیه السلام و ماما حوا. و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، و قرار دادیم شما را شعبه و قبیله. شعبه قبیله کوچک میگن و قبایل قبیله بزرگ میگن. برای چی؟ آیا به خاطر اینکه با دیگرتون کبر بکنید، یا دیگرتون از دیگر یک قوم، یک طایفه و یک کسی از قوم دیگر است، یک کسی از یک طایفه دیگر است، یعنی یک کسی از قبیله دیگر است، آیا به خاطر این که شما را ما قبیله و قبیله قرار دادیم، به خاطر اینکه یک دیگرتون از دیگر بالا بدونید، فخر بکنید و کبر بکنید؟ نه، به خاطر چی شما را قبیله کردیم؟ به خاطر لتعارفوا، به خاطر که شما یک دیگرتون را بشناسید. وقتی که میپرسی از کجا هست، میگه فلان جا از فلان قبیله، بعد دیگر شناسایی میشه. این به خاطر شناسایی، نه به خاطر که باید دیگر تا بالا بدونی. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، همانا گرامی ترین شما نزد الله عز و جل با تقوا ترین شما است. ببین، گرامی ترین شما، با شرف ترین شما، با منزلت ترین شما نزد الله عز و جل با تقوا ترین شما است. نه عرب بدن است، نه غیر عرب بدن است، نه ایشان زاده بدن است، نه غیر ایشان زاده بدن است. گرامی ترین شما نزد الله این با تقوا ترین شما است. این قاعده کلی از همه چیز که پیش الله کی است از همه با قدرش منزلتش بالا؟ کسی که با تقوا است. هر اندازه تقوا زیاد شد، اما اندازه پیش الله قدر و منزلت بیشتر دارید. ان الله علیم خبیر، همان الله عز و جل دانا است به تمام کارهای شما و آگاه است از تمام عملها و گفتارها و کارهای شما، و خبیر است و آگاه است از تمام کارها و گفتارها و عملهای شما. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.